شنیدید تلاوت آیات شریفه 31 تا آخر سوره مبارکه قاف با صدای استاد شیخ راغب مصطفی قلوش بود. ای آیت عشق، ای سوره نور، خورشید خدا در جانها ما را دریاب. یا رسول الله، آیینه تو شد این دل ما، با نورت دل ما را به خدا برسان. ای آیت عشق، ای سوره نور، خورشید خدا در جانها ما را دریاب. یا رسول الله، آیینه تو شد این دل ما، با نورت دل ما را به خدا برسان. هموطنان عزیزم، از پخش رادیو قرآن در بخش دوم برنامه‌ها تا ساعت 22 در خدمت شما هستیم و از همراهیتون سپاسگزاریم. هنگام اذان مغرب به افق تهران ساعت 17:13 است. از همه شما التماس دعا داریم. خدایا، در تلخی‌های زندگی یاریم کن و در هیچ لحظه‌ای مرا به خود وا مگذار. ای کسی که هرگاه دل شکسته بودم فقط حضور تو را در قلبم احساس کردم. تویی که هیچگاه بندگان نیازمندت را از درگاهت بر نمیگردانی. أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا به بدأت ولا